با سلام خدمت دوستان و همراهان کانال کلکتیو تیوی. امروز پنجشنبه 12 آبان 1401 و 3 نوامبر سال 2022 هستش. امروز میخوایم که در مورد سخنرانی ولایت فقیه خامنه‌ای که به مناسبت 13 آبان صحبت داشتند، دیدار داشتند با جمعی از دانش آموزان و اونجا نکاتی رو، مسائلی رو گفتن که در محدوده‌های مختلفی صحبت کرده بود خامنه‌ای و خواستیم امروز هرچند اجمالی به چند مورد از این مسائل اشاره بکنیم و هرچند کوتاه جوابهایی رو به این میشه گفت که اراجیف داده باشیم. آقای خامنه‌ای به عنوان رهبر هم دینی، هم سیاسی و هم عرض کنم اطلاعاتی و نظامی ایران، یعنی میشه گفت که دیکتاتور، یعنی شخصی که همه مناصب، همه قدرت، همه اختیارات یک کشور رو به تنهایی در دست داشته باشه، این معنیش دیکتاتوره و معنی دیگه و مفهوم دیگه ای نداره. خب اسمش رو توی ایران عوض کردن و اینو گذاشتن ولایت فقیه و کارکردهایی رو به صورت قانونی تعریف کردن که نخیر، این مثلا این آقای ولایت فقیه انتصابی نیستش و یا عرض کنم از بالا نیومده پایین، مردم خودش رو انتخاب کرد. به هر حال حالا این موضوع دیگه‌ای هستش، موضوع برنامه دیگه‌ای هستش، ولی امروز میخوایم که در مورد سخنرانی اخیر ایشون صحبت بکنیم و نظر خودمون رو در این مورد بیان کنیم. آقای خامنه‌ای در تقریبا 1 ساعت، مدت زمان 1 ساعتی که صحبت کردند که در مورد 13 آبان، مخصوصا مناسبتش 13 آبان بود، میدونید که 13 آبان مناسبتی در ایران داره، به 3 تا مسئله اشاره کردن. مناسبت 13 قبل انقلاب در دانشگاه تهران، جلوی دانشگاه تهران، و سومین مسئله تسخیر و گروگانگیری کارکنان و اعضای سفارت امریکا در اون وقت، در اون زمان، که همه مسئولیت دیپلماتیک داشتن. این قوانین بین المللی و دیپلماتیک نداشته و نداره، از اول انقلاب هم نداشته، تا حالا هم نداره. خب اما خیلی کوتاه اگر بخوایم صحبت بکنیم در این مورد، خب زیاد وارد جزئیات نمیشیم. اگر بخوایم که وارد جزئیات بشیم، اونقدر پارادوکس و تضاد در این سخنها، در این سخنرانی، در این میشه گفت که اراجیف وجود داره که وقت ما هم این اجازه رو نمیده که بپردازیم به همه این مسائل. البته خب زیاد ارزشش رو هم نداره، ولی خب ما خواستیم که امروز این برنامه رو اختصاصی در این مورد برگزار بکنیم، به خاطر اینکه این آقا خب در حال حاضر بالاترین شخصیت سیاسی، نظامی و دینی ایران هستش
به تب بایستی از بین سطور یک چیزهایی رو ما دریافت بکنیم و آنالیز بکنیم. اولین و برجسته ترین نکته‌ای که البته زیاد هم قابل تعجب نیست، این قابل پیش بینی بود، ولی اولین و برجسته ترین مسئله و نکته‌ای که بایستی بهش اشاره کرد اینه که اساساً کل چارچوب سخنرانی خامنه‌ای در یعنی به مسائل زیادی اشاره کرده، کل چارچوب اساساً سخنرانی خامنه‌ای بر پایه این بنا شده که مسائل کل کشور، مشکلات کل کشور از قبل تا به اکنون تقصیر امریکاست. یعنی گناه اصلی، گناهکار اصلی، دشمن اصلی ایالات متحده امریکا. هیچ مسئله‌ای توی ایران، هیچ مشکلی توی ایران وجود نداره که ایالات متحده امریکا پشتش نباشه. عرض کنم قبل انقلاب از کودتا گرفته اونها رو اشاره میکنه، چیزی رو میگه، پاراگراف دیگه ای رو در پاراگراف دیگه یه چیز دیگه میگه. مثلا به عنوان مثال میگه که حکومت مصدق کاملا ملی بود، ولی بعد توی پاراگراف بعدی میگه که مثلا مصدق یک آدم، محمد مصدق آدم غربگرایی بود، علاقه شدیدی به غرب داشت، آمریکا رو خیلی دوست داشت و اونا از پشت خنجر زدن. اساسا خامنه‌ای خودش هم چون که دروغگو حافظه نداره، میگن از قدیم گفتن دروغگو حافظه نداره، خودش هم نمیدونه که چی داره میگه. یعنی اراجیف رو پشت سر هم تکرار کرده و به خورد این دانش آموزن، دانشجویان نمیدونم اونجا حاضر هستند، به خورد اونا میده. اونا هم البته که چون که گزینشی از اینجا و اونجا به عنوان بسیجی‌های دانشجو یا بسیجی‌های دانش آموز انتخاب شدن، هرچی بگه بدبختای بیچاره قبول میکنه. به هر حال یعنی همه اتفاقات، همه مشکلات از سال 1332 تا به اکنون که در حال حاضر وارد 5مین 10 روز، یعنی اعتراضات شدید و مردمی خیلی عالی گسترده‌ای بود، همه این اعتراضات کنونی رو هم به گردن امریکا انداخت و تقصیر اصلی رو به امریکا متوجه شد. و نکته اساسی که اینجا مطرح هستش اینه، خامنه‌ای برعکس تقریبا میشه گفت که سخنرانی‌های قبلی که در مواقعی به این دست انجام میداد، مثلا در سال 1388 وقایع عرض کنم حرکت سبز، میرحسین موسوی و کروبی و یا عرض کنم وقایع 1378 که کاملا با تهدید، با ارعاب صحبت کرده بود به خاطر دارید حتما. البته اونجا اصلا مسائل احساسی رو هم قاطی مسائل کرده، ولی اینجا در این مورد دقیقاً مسئله رو یعنی اعتراض کنندگان رو به 2 دسته تقسیم کرده و میگه که نقشه های عظیم و دقیقی از سوی مخصوصا امریکا و دشمنان ایران
دشمنان ملت ایران میگه، دشمنان ملت ایران پایه‌ریزی شده و کشیده شده این نقشه ها حتی برای شهرهای بزرگ، برای شهرهای کوچیک، یعنی به جزئیات. به هر حال این چارچوب اصلی و اون همینه که اینجا اشاره میکنه مثلا به یک طلبه که مثلا کشته شده و میگه که جوانهای ما رو کشتند در زمان انقلاب و غیر و ذالک. حالا بایستی به این شخص در کف خیابون در سیستان و بلوچستان، در کردستان، در آذربایجان و در تهران و خیلی از شهرهای دیگه با گلوله مستقیم، با شلیک مستقیم عرض کنم نیروهای وحشی امنیتی کشته میشند، جواب اینها رو کی بایستی بده؟ یعنی اینها از خارج اومدن، مثلا اهل امریکا هستن. اون جوونی که اونجا کشته شده به عنوان معترض، آیا اسلحه دستش بوده؟ چیکار میکرده که زدی مثلا کشه؟ حدیث نجفی مثلا با 6 تا دیدید، حتما دید. اون بازداشت شدگان رو حالا ما صحبتش رو نمی کنیم، باید که کف خیابون در حین اعتراض کشته شدن، اونا از خارج اومدن، جوان این مملکت نبودن، یعنی تابعیت این مملکت رو نداشتن. حتما بایستی طلبه بود که توی ملا، توی مثلا رهبر ها بشید و بگید که مثلا تقصیر این جوان بیگناه چی، اون خاطر کشته شدن گناه اونها چی بوده. مطمئن باش که وقتش که برسه همه این دریوری هایی که گفتی، این اراجیفی که سرهم کردی و میخوای که شیره بمانی به وقت خودش همه این مسائل رو جواب خواهد داد و الان هم جواب میده. این سخنرانی رو به نظر من بایستی اینطور قلمداد کرد که خیلی در عجز و ناتوانی فرو رفته کل نظام و البته به صورت بالاخص خامنه‌ای، چون که اونجا که به هر حال ما یادمون نرفته که در اعتراضات قبلی هم خس و خاشاک شنبه گذشته فرمانده سپاه پاسداران سلامی تهدید کرد رسما که ما دیگه گذشت نخواهیم کرد. بفرمایید ببینید چه خواهید کرد. تا حالا چه چیزی رو، چه کاری رو انجام ندادید، چه کاری رو بایستی انجام میدادید که ندادید. اگر به کشتن بود که دارید میکشید از روز اول، اگر به شکنجه هست که دارید شکنجه میکنید، اگر به گرفتن هست، به زندان هست که همین کار رو دارید انجام میدید. یعنی از این به بعد چه کاری مونده که شما صحبتی صمیمی با هم دیگه کی صدای این انقلاب رو خواهد شنید؟ البته به نظر من که میشنوه و در حال ترس و نگرانی هم هست. حالا این رو خدمتتون عرض بکنم که البته همه میدونن این رو، خبرها به سرعت برق داره منتشر میشه، بسیار عالی. ولی خب این هم مهم هستش که بدونیم که همه فرزندان مخصوصا این مقامات دارن فوج پولهاشون رو از ایران خارج میکنن. ولی از این تریبون خواهش میکنم از دوستانی که بیرون از ایران هستن برای این مسئله هم فکری بکنن. اگر میتونند لابیگریشون رو یکم با قدرت‌تر پیش ببرن و جلوی این پوچ رو بگیرند، و چون که
اون دولت ها و اون کشورهایی که اجازه میدن ویزا میدن به این خودفروختگان که 40 ساله که خون مردم رو شیشه کردن، نبایستی در هیچ کجای دنیا در امنیت باشن و احساس امنیت بکنن، وقتی که خودشون در عافیت و سلامت در ایران با جیب پر، بدون هیچ مشکلی، بدون هیچ مسئله‌ای، از همه امکانات مشروع و غیر مشروع به خاطر استفاده کردن و فقط به این خاطر تونستند استفاده بکنن از این مسائل که فرزند و یا فامیل یکی از این مقامات بودند و هیچ صدای اعتراضی از اینها در نیامد، از این به بعد هم بایستی تقاص این بی صدایی، تقاص این سقوط رو پس بدن. به هر حال من ممنون و متشکرم از شما که با ما همراه بودید. امیدوارم که خوب و سلامت باشید. با یک ویدیو دیگه در روزهای آینده، با ویدیوهای دیگه، با مسائل و موضوعات روز دیگه در خدمت شما خواهیم بود. تشکر.